دوستان عزیز سلام میکنم خدمتتون، ادوین کشیش آبنوس هستم. دارید برنامه چهارم رو از سری برنامه‌های نسیمی نو با تمرکز بر آموزه تخصص نگاه می‌کنید. من مشکل امرشی هستم، خوشحالیم که امشب میتونیم مهمان شما باشیم. امیدواریم که برنامه‌های گذشته ما رو دنبال کردید و اجازه میدید که برنامه جدید رو در ادامه برنامه‌های گذشتمون ادامه بدیم. اما برای عزیزانی که شاید برنامه قدیمی ما ندیدن، اجازه بدید خلاصه خیلی کوتاهی رو بگیم که بعد بتونیم به برنامه امروز بپردازیم. صحبت ما توی چند برنامه گذشته سر این بود که انسان امروز توسط علم و حواس خودش به تنهایی نمیتونه جهان بینی مثبتی رو برای زندگی خودش پیدا بکنه. این جهان بینی باید توسط خدایی تعریف بشه که خارج از بُعد انسانی هست، حقیقی هست و همینطور خدایی هست که بُعد سومش بود عامل خارجی هست، عامل حقیقی هست و عامل قابل شناخت. و این سه بُعد رو مطرح کردیم و گفتیم خدا رو باید در این سه بُعد بشناسیم و درک بکنیم تا در واقع جهان بینی رو که خدا برای ما داره از او در این شناخت که از خدا داریم از او بگیریم و این جهان بینی بتونه زندگی و ماهیت ما رو امروز تعریف کنه. اما امروز میخوایم یک جوری دوباره نیاز انسان رو به خدا مطرح بکنیم و به خدایی که در تثلیث هست، ولی این بار میخوایم از بُعد اخلاقیات اگه اشتباه نکنم مثلا دنبال کنیم. میخواد خود صحبت کنیم. امیدوارم دوستان عزیز این برنامه‌ها رو که دارن نگاه میکنن همراه ما باشن. شاید اسم برنامه در مورد تثلیث هست و میگن خب بابا این همه صحبت کردین، از جهان بینی دارید صحبت میکنین، از این صحبت، از اون صحبت، خب ما اصلا تثلیث لفظ میشه ارتباط به اینا داره؟ به خاطر همین میگیم نسیم اینو برای از نگرش تازه به این مسائل نگاه میکنیم، ولی در آخر ارتباط اینها رو با همدیگه خواهیم فهمید. و یکی از دلایلی که داریم مسائل رو مطرح میکنیم به خاطر اینکه اینها رو به عنوان پیش فرض و یا شاید پایه و اساس صحبت هایی که در آینده بهش خواهیم رسید داریم مطرح میکنیم، و اگر این نیاز رو متوجه نشیم دیگه پرداختن به آموزه خداشناسی و تثلیث به صورت مشخص اونقدر معنا پیدا نمیکنه. من اینا مثل اون پیش نیازهای دانشگاهی هست، بعضی وقتی میخوای درسایی رو بگیری بعد بعضی از پیش نیازها رو داشته باشی، بعضی از کلاس ها رو بگذرونی تا درسای تخصصی دیگری رو هم به هر حال بپذیری، این هم به همین صورته. میخوایم بیشتر در مورد این مسئله صحبت کنیم که حالا این عامل خارجی که خالق ما هستش و ما ساخته و پرداخته دست او هستیم، ارتباط ما با این خدا به چه صورت است. یه شخصی هست به اسم ربای هارون، یک مثال خیلی زیبایی رو داره. من چند سال پیش ازش شنیدم بارها توی برنامه‌های تلویزیونی و جاهای مختلفی که این مضمون میخوره، من اینو نقل قول میکنم ازش، و میگه که ربای هارون خودش کابالیسته، دقیقاً اون به قول معروف جهانبینی مذهبی نداره که من و تو تاییدش میکنیم، ولی به هر حال حرف قشنگی رو ولی توش میزنه، خیلی بینش جالبی داره این صحبتش. ولی میگه که اگر خدا نقاش بود ما نیز نقاشی او بودیم، اگر او آوازه خوان بود ما نیز آوازه او بودیم، اگر او نویسنده بود ما کتاب او بودیم، اما خدا هست بنابراین نیز ما نیز هستیم. حالا صحبت ربای هارون تو این عبارتی که ازش نقل قول کردم در مورد باشنده و بودن هست، خدایی که هست و ما که از او به وجود آمدیم، خدایی که بودن او مطلق هست، ما که از او به هستی آمدیم، داری در مورد این صحبت میکنه. چون خدا هست ما هستیم، دلیل بودن ما یا ریشه بودن ما در خدا وجود داره. ولی شاید این صحبت یه مقدار میشه بیشتر بستش داد و این رو یه مقدار بیشتر عمیق‌تر و گسترده‌تر نگاه کرد. ما اگر بریم توی کتاب مقدس، توی کتاب آفرینش یا کتاب پیدایش اگر نگاه بکنیم، وقتی که خدا انسان رو از خاک خلق می‌کنه روح خودش رو درش می‌دمه و خدا با انسان وارد رابطه میشه، و در این رابطه خیلی این رابطه‌ای رو که با انسان به وجود میاره به انواع مختلف تعریف میشه. یک رابطه‌ای هست که یک سری اصول و ضوابطی داره که این خدا، این مخلوق سرشته شده از خاک به دست خدا باید رعایت بکنه که وارد این رابطه با خالق خودش بشه. ما توی الهیات مسیحی وقتی که در مورد خدا صحبت میکنیم و شروع میکنیم خدا رو تعریف کردن، از ابعاد مختلف برای توصیف ذات او صفات گوناگونی رو مطرح میکنیم. این صفات رو هم باز بنابر بُعد فراباشندگی خدا و بُعد فروباشندگی خدا به دسته‌های مختلفی تقسیم می‌کنیم که در طی تاریخ به انواع و نام‌های متفاوتی نامیده شده. یکی از نام‌های رایجش شاید اگر بخوایم به فارسی ترجمه کنیم بشه صفات
قابل ارتباط و صفات غیر قابل ارتباط. حالا صحبت رو میشتر تو این زمینه بست خواهیم داد که منظور از صفات قابل ارتباط و غیر قابل ارتباط چی هستش. خدا حالا بخش خدا انسان رو خلق میکنه توی کتاب پیدایش و میگه خدا انسان رو موافق و شبیه خودش خلق میکنه و این موافق و شبیه خدا خلق شدن معنای خیلی عمیقی داره، ابعاد خیلی گسترده‌ای داره که ما توی این برنامه فقط اون بودهایی رو بهش خواهیم نگریست که ارتباط مستقیم به صحبت‌های ما نسبت ارتباط مستقیم به اخلاقیات و اصلا معنی و توضیح و تعریف جهان‌بینی داره. حالا اگر برگردیم و این بود حالا شبیه بودن انسان به خدا رو بگذاریم برای یک مقدار بعداً که وارد بحث بشیم، به صفات غیر قابل ارتباط خدا نگاهی بکنیم، کتاب مقدس خدایی رو به ما معرفی میکنه که اکثر ادیان یکتاپرست هم بهش معترف هستن که متعال، خدای فراباشنده، خدایی که فرق داره، خدایی که بی همتاست، خدایی که نمونه نداره، خدایی که با مخلوقات خودش کاملا متفاوت بیان میکنه. این خدای متعال و خدای فراباشنده، خدایی که جداست از خلقتش، برای اینکه جدا بودن شما بفهمیم یه مس صفات مختلف این رو استفاده میکنیم، بهره میگیریم تا او رو تعریف بکنیم. صفاتی مثل خدای دانای مطلق، خدای حاضر مطلق، خدای قادر مطلق، خدای دیگه از این صفاتی که تنها مختص یا همه جا حاضر مطلق، اینا صفاتی هستش که مختص ذات الهی. این صفات صفاتی هستش، ما پیشتر صحبت کردیم از تصویر خالق در مخلوق، تصویر نقاش توی نقاش، وقتی یک نقاش داره نقاشی میکنه، یک دوستانی که نقاش هستن این صحبت رو شاید خیلی بهتر بفهمن، نقاش وقتی نقاشی میکنه یک اثری از خودش رو هم در یک مزه از خودش رو، یک بخشی از وجود و شخصیت خودش رو توی نقاشی هم به جا میگذاره. حالا وقتی که خدا انسان رو خلق میکنه، یک بخشی از وجود خودش هم انعکاس پیدا میکنه در ذات انسان. اما بعضی از این صفات هستش که به مربوط به فراباشندگی خدا میشه که انتقال پیدا نمیکنه. خدا همه جا حاضر هست، خدا دانای مطلق است، خدا قادر مطلق است. اینها نمیتونیم ارتباط بدیم به خدا، به مخلوق، به خاطر اینکه اگر مخلوق این صفات فراباشنده خدا رو میگرفت، دیگه مخلوق نمیبود بلکه بود الهی به خودش میگرفت. میخواید ادامه بدید؟ من زیاد دارم صحبت میکنم. نه. من فقط داشتم این بخش فراباشندگی و صفات غیر قابل انتقال به خدا به انسان رو بیشتر تاکید دارم که مجموعه این صفات غیر قابل ارتباط یا انتقال رو به انسان ما میگیم در یک صفت دیگه‌ای به اسم خدای قدوس معرفی میکنه که این دو تا بود داره. وقتی میگیم خدا قدوسه، یعنی خدا جداست، خدا بیماننده، خدا متفاوته، خدا متعاله، خدا فراباشنده، خدا ورای هستیه. حالا ولی این واژه مقدس توی الهیات مسیح نه تنها داره به این بود خدا اشاره میکنه، چقدر هم زیباست، به بود دیگه هم اشاره میکنه. چون حالا بعضی از دوستان وقتی کتاب مقدس بخونن میگن که بابا این زیاد ارتباط نداره، توی کتاب مقدس میگه که مقدس باشه زیرا که من قدوسم، پس تقدس خدا قابل انتقاله. این بود دیگه یا بود فروباشنده خدا هستش که این صفت رو قابل انتقال و ارتباط میسازه، اما معنی معنا نیست. وقتی میگه خدا از ما میخواد مقدس باشیم، اینجاست که بعد رابطه ای ما رو، ارتباط ما با خدا رو تعریف میکنه و اینجاست که تمرکز بیشتر جلب میشه بر اون اصول اخلاقی که خدا تعیین میکنه که مخلوق با خالق وارد رابطه بشه. این صحبتی که میکنید برمیگرده به صحبت خلقت و پیدایش. خدا در زمان خلقت این آثار رو یا این صفات خودش رو در واقع در بعد پایین تر یا فرو باشنده به انسان منتقل میکنه. اما امروز ما میدونیم جامعه انسانی که داریم درش زندگی میکنیم طبق اون صفات فرو باشنده نیکوی خدا داره زندگی نمیکنه. ما انسانها رو میبینیم که در پاکی که جلوه دیگر قدوسیت در فرو باشندگی هست زندگی نمیکنن. پاکی هست
میبینیم چقدر زشی ها هم هست، قسل ها هم هست. پس میبینیم انسان امروز در یک چالشی هست. انسان بعد از گناهی که انجام میشه در مطابق کتاب پیدایش در زمان آدم و حوا، در واقع خیلی از این صفات رو در خودش کمرنگتر و فاسدتر میبینه. امروز ما انسانی رو نداریم که بازور کننده اون صفات الهی در انسان هست، حتی به شکل فرو باشنده تر و به شکل انسانی ترش. و این دلیلی هست که شاید خداوند به یک شکل دیگه‌ای به ما مکاشفه از اخلاقیات خودش میده. خداوند استاندارد دیگه‌ای رو به ما معرفی میکنه و اون در ایمان مسیحی عیسی مسیح هست. بگیم که نه استاندارد دیگه میدونم منظورش چه تجلی اون حقیقت مطلقی اون استاندارد. چون انسان در زمان خلقت خودش اون صفات نیکو رو در فروباشندگی یا به شکل انسانی خودش دریافت میکنه، ولی بعد از گناه رفته رفته کمرنگ و خرابتر میشه. و حالا برای اینکه این انسان بخواد دسترسی پیدا بکنه به اون مدل یا به اون استاندارد اصلی که خدا انسان رو در شباهت او آفرید، خدا در بدن عیسی مسیح، در تجسمش بر روی زمین که عیسی مسیح هست، اون استانداردها رو برای ما نشون میده. پس یک مسئله خلقت هست که شما خیلی قشنگ باز کردید، و مسئله نقاش و گذاشتن بخش از وجود نقاش در نقاشی، خدا و گذاشتن بخش از وجود او در انسان هست که خدا اتفاقا در پیدایش این رو میگه، میگه من انسان رو به شباهت ما آفریدم. و یک بود تسلیس داره که بعدا بیشتر بیشتر در بخش خلقت به او خواهیم پرداخت. اما صحبتی که امروز هست اینه که امروز انسانی که این صفات رو در خوش کم رنگ داره هم میتونه به اون استانداردها دسترسی داشته باشه. ما تو برنامه‌های قبل راجع به مکاشفه خدا صحبت کردیم. آیا این جهان بینی که باید ماهیت انسان رو تعریف بکنه توسط خدا بر انسان مکاشفه شده، و این جهان بینی مکاشفه شده امروز در عیسی مسیح هست که ما میتونیم دسترسی داشته باشیم به ماهیت و اون صفات خدا که در خلقت به ما داده شده بود. خب منکرین خدا تو این قسمت ساکت نیستن و میگن که انسان میتونه بدون داشتن این الگو، بدون داشتن این مدل، بدون شاید پیروی از عیسی مسیح به عنوان تجلی این استانداردهای الهی به این استانداردها برسه. به هر حال این انسانی که توی این انسان در طی تاریخ رشد میکنه، یه تکامل تدریجی پیدا میکنه، و این تکامل تدریجی نه تنها توی علم او هست. حالا بعضی از کسایی که تئوری تکامل رو باور دارن اصلا وجود انسان رو هم در چارچوب این رشد تکامل میدونن که از یک موجود تکسلولی به انسان رسیده. حالا به کجا میره نمیدونیم، و ما در کنار این رشد تکاملی یا این تئوری تکامل فیزیکی میگن نمیدونم بیولوژی، ما برخی هم به رشد تکامل اخلاقی هم معترف هستن. میگن که انسان در طی تاریخ همینطور که میگذره و قرنها از او و از تشکیل جامعه و رشد جامعه و افزایش علم و علم روانشناسی و جامعه شناسی و انسان شناسی، اخلاقیات رو هم تکامل پیدا میکنه. و اصلا چرا نیاز هست به عیسی مسیح به عنوان انسان کامل، عیسی مسیح به عنوان الگوی اصلی، عیسی مسیح به عنوان تجلی استانداردهایی که ازش صحبت میکنین؟ انسان خودش به خودی خودش قادر هست به این جهان بینی بدون دخالت خدا هم برسیم. بله، چون اخلاقیاتی که در عیسی مسیح درک میکنن اخلاقیاتی هست که باور بر این دارن که عیسی مسیح 2000 خورده سال پیش در فرهنگ خودش داشت، و اگر سیر تکاملی هست مسیح با اخلاقیات خودش عقب مونده هست نسبت به اخلاقیاتی که امروز دنیا امروز میبره. نه تنها ما میتونیم به آن چیزی که عیسی مسیح برای ما ارائه داده برسیم، بلکه الان خیلی قابلیت بیشتری رو داریم که انسان کامل تری رو باشیم، چون حالا از بعد متفاوتی دارم به شخص عیسی مسیح نگاه میکنم. ولی پرسش ها و یا اعتراضاتی که به این دیدگاه ها مطرح هست و این جهان بینی ها مطرح هست و این راه حل های دیگه‌ای که برای حذف خدا از این صورت معادله مطرح است، خدا رو از توی جهان بینی برداریم و بذار خودمون همه کاره باشیم، خودمون رو بر تخت سلطنت جلوس بکنیم و جهان بینی رو تعریف، خودمون رو تعریف بکنیم، خودمون جهان رو تعریف بکنیم، ارتباطمون رو والا خدایی باشه و نباشه، اگر نباشه راحتیم، اگر باشه باز خودمون ارتباط با خدا رو تعریف بکنیم. سوال این هست که من سوالی که اولین سوالی که ذهنم مطرح میشه و این سوالی هست که بسیار بر این منتقدین وارد میارن اینه، این هستش که اگر این اخلاقیات نتیجه رشد تکاملی انسان هست، چرا خونریزی هایی که در جامعه امروز، جامعه نوین و مدرن
اتفاق میفته، کشتارها و خشونتهایی رو که امروز شاهد هستیم بعد از این همه چندین هزار سال تمدن بشری، چرا بیشتر و شدیدتر و خشنتر هست نسبت به گذشته؟ چرا کشتارهایی که امروز اتفاق میفته خیلی زیادتره؟ چرا حقوق بشری که امروز داره نقض میشه خیلی بیشتره؟ چرا اخلاقیاتی که امروز ما داریم بهش معتقد هستیم که باید رشد کرده باشه خیلی ضعیفتر، کمرنگتر و بیپایه و اساستر هست نسبت به قرنها و شاید هزاران سال گذشته؟ این سوال توی ذهن من مطرح میشه که با دیدن به این که انسان نه تنها نتونسته رشد بکنه از لحاظ اخلاقی، بلکه پس رفته، بلکه ارزش‌های اخلاقی خودش رو از دست داده. حالا نگاه خواهیم کرد که وجود چنین ارزش‌های اخلاقی چطور پایه‌های جامعه رو و اصول اخلاقی رو به هم خواهد زد. ولی همین که می‌بینیم و مقایسه می‌کنیم امروز نسبت به گذشته چقدر وضعیت اسفناک‌تر شده، این اعتراض این گروه افراد رو خیلی راحت‌تر می‌تونه زیر سوال ببره. من به یاد میارم شما در جای دیگه در یک از برنامه‌ها صحبت می‌کردید و می‌گفتید تعداد کشتارهایی که در قرن 20 انجام شد بیشتر از نمی‌دونم 20 قرن گذشته یا 19 قرن گذشته بود. این واقعا نشون میده که نوع رفتارها و نوع ابراز این سرکشی‌ها و خشونت‌ها و ناهنجاری های جامعه عوض شده، ولی در واقع خود ناهنجاری ها عوض نشده. هنوز در کشتارها، دزدی‌ها، قتل‌ها، تجاوزها جامعه امروز داره دست و پنجه نرم میکنه. فقط کافیه شخص شبکه اخبار رو باز بکنه تا لیست بلند بالایی از این ناهنجاری های انسانی که امروز جامعه ما رو فرا گرفته به گوش انسانی. طریق اعمال خشونت ها هم خیلی راحت تر و خیلی مؤثر تر شده. شاید قبلا الان توی جنگ ها یه نیزه یک نفر دو نفر با هم تن به تن می‌جنگیدن، الان سلاح‌های کشتار جمعی وجود داره و انسان خیلی راحت‌تر و با وجدان خیلی بدون مشکل‌تر بسیار به قتل عام می‌رسن از بین می‌بره. بله، شما مثلا اینجوری نشه شخص می‌خواید به قتل رسونید، ببینید مثلا می‌تونید با گشتن یک بمب یا شرایط دیگری رو ایجاد کردن این کشتارها رو انجام بدید. و واقعاً ما یک مشکلی رو داریم. من فکر می‌کنم اگه برگردیم به جوامع انسانی و نگاه بکنیم، مثلا به جوامع دوردست نگاه بکنیم، جوامعی که در اونها انسان‌هایی هستن که با جامعه پیشرفته امروز در تماس نیستن، ولی اونها هم معیارهای اخلاقی رو در خودشون جا دارن. اگر واقعا رشد تکاملی هست، چطور جوامعی که دور از پیشرفت هستن در خودشون هنوز معیارهای اخلاقی رو دارن؟ پس این نگاه تکاملی به رشد اخلاقی انسان در طول تاریخ یک نگاه مردودی هست. امروز از هر دو بُعد میتونیم این رو ببینیم، جامعه پیشرفته و ناهنجاری‌های اجتماعی و جامعه عقب مونده و در واقع داشتن معیارهای اخلاقی رو که واقعا به راحتی قابل دیدن هست. وقتی که انسان یه همچین جهان بینی خودمحوری رو که خدا هیچ جایی درش نداره رو میاره و میخواد به کار بگیره و از طریق اون زندگی خودش رو معنی بکنه، نتیجه مخربی میده. نتیجهش این میشه که الان توی جوامع غربی به صورت مشخص میبینیم، تو هر جامعه ای که خدا اون محور اصلی جهان بین نباشه تأثیر مخرب وجود داره، ولی باز بنا به شرایطی که هست تأثیرها متفاوته. ولی توی جامعه غرب این خیلی واضح و آشکاره و بعد که انسان این رو میپذیره به عنوان یک جهانبینی که صحیح هست و بعد این رو ارائه میده به سیستم‌های آموزشی خودش، نتیجهش این میشه که الان می‌بینید خیلی از توی دستگاه‌های آموزش و پرورش توی این سیستم آموزشی کشورهای غرب چنان این جهانبینی انسان محور و خود محور که خدا درش جایی نداره وارد شده و اخلاقیات انسان رو که نویده شکوفایی اون رو میده به هم ریخته، که حتی اون نرمهایی رو که هزاران سال به قول خودشون انسانهای عقب مانده و گذشته و اولیه بهش معتقد بودن، امروز بهش معتقد نیست. اون به عنوان مثال یکی از صحبتهایی که امروز توی جامعه غرب خیلی مطرح شده و اخیراً هم توی آمریکا این بحث خیلی پررنگ شده، مسئله ازدواج مرد و زن هست که الان دیگه اون تعریف سنتی و تعریف تاریخی که همیشه وجود داشته از ازدواج که یک مرد و یک زن با هم ازدواج میکنن و
این دو تا جنس مخالف وقتی به هم میپیوندن معنای ازدواج و خانواده تشکیل میشه، تعریف میشه. الان کم کم توی سیستم های آموزشی داره از بین میره. الان دولت مردان دارن این سیستم رو رد میکنن، تنها به خاطر اینکه جهان بینی وارد کار شده که خدا درش جای نداره. یا اصلا آمیزش های جنسی، استفاده مواد مخدر جزء نرم زندگی خیلی از جوانان شده. قبلا این چیزهایی بود که جامعه به صورت منفی بهش نگاه میکرد. یعنی میخوام با این صحبت ها بگم که نه تنها رشد پیشرونده و تکاملی نداشته، بلکه یک سیر منفی رو طی کرده و تأثیر مخربتری رو داشته توی زندگی انسان ها و اخلاقیات انسان و اصول و پایه بنیاد اخلاقی انسان رو سوس کرده. جهان بینی که خدا درش نباشه نتایج بسیار خطرناک رو به همراه خودش داره. بله، اما نگاه میکنیم میبینیم، من یاد صحبت نیچه میفتم وقتی که میگه توی داستان تمثیلی که مینویسه که شخصی میاد و خدا رو میکشه و بعد وارد مغازه میشه و میگه خدا کجاست، میگن خدا مرده، و شخص میگه خب حالا الان که خدایی نیست و اون معیار و اون برتری و اون معیار کسی که معیارهای اخلاقی رو به انسان میبخشید از بین رفته، انسان چطور میخواد با چه موازینی، انسانی که خودش به کشتن خدا که این تمثیلی از کنار گذاشتن خدا هست دست زده، چطور میتونه با این دستان آلوده به گناه بیاد معیارهای انسانی رو تعریف بکنه که بتونه به جامعه انسانی معنی ببخشه. اگه برگردیم الان به جامعه امروز نگاه بکنیم، یکی از مشکلات نسبیگرایی هست. افراد معیارهای اخلاقی رو درک میکنن ولی وقتی به یک شخصی میگه چرا دزدی کردی، میگه به خاطر اینکه شرایط مالیم خیلی خراب بود مجبور بودم دزدی بکنم و دزدی در چنین شرایطی جایزه، و ما شروع میکنیم به توجیه اخلاقیات به خاطر شرایطی که در اون گیر کردیم، و چون استاندارد الهی در اون نداریم شروع میکنیم به ساختن معیارهای شخصی. نیچه اینو به صورت تمثیلی میگه کشتن خدا، ولی واقعا منظور از این کنار زدن خدا هست، کنار زدن این استاندارد الهی هست، که حالا که این استاندارد کنار رفته، انسان با نسبیگرایی خودش و با توجیه اعمال گناهالود خودش نمیتونه به جهان بینی مثبتی دست بزنه، و جامعه همونطور که گفتید از هم میپاشه. روز به روز که جلو میریم اخلاقیات مفهوم و معنی خودش رو از دست میده. داستایوفسکی توی یکی از کتاب‌ها، رمان‌هاش، میگه که اگر خدا نباشه انجام هر کار جایز خواهد بود. هر کاری رو میتونیم بکنیم، خدایی نیست، استانداردی نیست و نمیتونی و لازم نیست که بر طبق اون خودت رو بسنجی. من میخوام یک چیز رو اینجا تو این فرصت 5 دقیقه‌ای که باقی مونده اون رو هم مطرح بکنیم. خیلی از شاید دنیای بیرون وقتی که نگاه میکنه میگه خب ما تا این حدش رو به شما اجازه میدیم، تا این حدش رو قابل فهم است، بله بعد بله خدایی باشه، ولی این تو این جهان یعنی خدا جا داره، ولی این خدا من نمیتونم خدا رو خدایی رو فرض کنم که دارای شخصیته. این مشکلی هست که خب خیلی از باورها یکتا پرستی و یا شاید فلسفه های دینی و مذهبی چنین خدایی رو هم برای ما معرفی میکنن که این خدا داره شخصیت نیست، ولی این درست مقابل و مخالف آن چیزی هست که کتاب مقدس به ما معرفی میکنه. کتاب مقدس به ما خدایی رو معرفی میکنه که دارای شخصیت است، و این بخشی از اون جهان بینی است که دنیایی که نمیخواد خودش رو متعهد بکنه خیلی ازش وحشت داره، چون زمانی که پذیرفتی که خدا داره شخصیت هست، این به آن معناست که این خدا میخواد با مخلوق خودش وارد رابطه بشه، و چون میخواد وارد رابطه بشه و داره شخصیت هست، بنابراین چیزهایی رو میپسنده و چیزهایی رو نمیپسنده. در واقع یک روابطی رو، این روابط رو بر اساس ضوابط خاصی برای ما تعیین میکنه که اگر از اون اصول تخدی بکنی باعث رنجش این خدایی میشه که داره شخصیتی رو داری زیر سوال میبری که ناراحت میشه، عصبانی میشه و تو رو بازخواست میکنه. و این جنگ هستش که دنیای سکولار حتی اگر یه مقدار آسون میگیره به دنیای جهان بینی هایی که مذهبی هستن و یه خدا درش نقش داره، ولی میگن که تا این حدش رو شما رو اجازه میدیم باور بهش داشته باشید و خدا درش دخالت داشته باشید، ولی زمانی که بگی خدا شخصیت داره، اونجا هست که ما با شما مخالفت میکنیم و اون رو نمیپذیریم. اگه برگردیم توی فرهنگ خودمون، خیلی وقتا جوونا حالا چه سیگار میکشیدن، چه راحت بودن، برای خودشون تو خونه دراز میکشیدن، ولی جلوی پدر
اخلاقیات فرق میکرد، حرمت بود، باید صاف میشستی، اگه سیگار میکشیدی قایمکی اینجا بود، الان نگاهات عوض شده اونها، ولی به خاطر اخلاقیاتی که پدر داشت و به خاطر احترامی که نسبت به پدری که دارای یکم شخصیتی بود، ما بچه ها موظف بودیم در اون احترام و در اون شخصیت و در باستاب اون شخصیت با پدرمون رفتار بکنیم. صحبت ها نسبت به پدر و مادر محترمانه تر بود، چون پدر و مادر دارای ارزش بالاتری بودن و اخلاقیاتی که تعریف میکردن با فرزنداشون متفاوت هست. پس نگاه میکنیم میبینیم واقعا الان مسئله که اتفاق افتاده این هست که خدا به عنوان کسی که خودش دارای شخصیت هست، خودش دارای استاندارد هست و به عنوان کسی که برای جامعه انسانی این استانداردها رو در این جهان بینی تعریف میکنه، در جامعه امروز داره کنار زده میشه. و مسئله که ما میخوایم بهش برگردیم در صحبت خدای تثلیث این هست که خدا به خاطر این که در تثلیث به این اقلوم تثلیث هست و این رابطه خدا در درون خودش و با مخلوق خودش به شکل بیرونی اخلاقیاتی رو داره که تعریف کننده اخلاقیات انسانی هست. پس ما نمیتونیم اخلاقیات خودمون رو جدا از خدا تعریف بکنیم. اون استاندارد الهی هست و اون استاندارد الهی در خدا بین اشخاص تثلیث و در رقابته خارجی خدا با مخلوق خودش تعریف میشه و در واقع خواستار همون نوع اخلاقیات و رفتار از انسان هم هست نسبت به خالقش. حالا این فرصت بیشتر از یک دقیقه و نیم نداری، ولی این تکرار بگم که خیلی از کسانی که دارن اخلاقیات مطلق رو رد میکنم میگن اخلاقیات نسبی هست، من مطمئنم هر کدوم از اینها در ته دل خودشون یا توی زندگی شخصی خودشون متعهد به یک اخلاقیات مطلق هستن. به این معنا کسانی که میگن که اخلاقیات نسبی هست، چیزی که برای تو نیکوه برای من ممکنه بد باشه، اون چیزی که برای من نیکوه برای تو بد هستش، مطمئنن این شخصی که داره چنین طرز تفکر نسبی گرایانه ای هست، اگر به خانواده خودش تجاوز بشه، اگر از حق او رو زیر پا بگذارن و حقوق او رو پایمال بکنن، اون موقع مطمئنن این مسئله نسبی گرایی رو کنار میگذاره و مطمئنن خواهد گفت که این چیزهایی که بر من اتفاق میفته نیکو نیست و شر هست. در هر جهان بینی که خدا از تخت سلطنتش کشیده میشه، خدا با عنوان معرف و تعریف کننده و جهت دهنده و خط دهنده جهان بینیش کنار زده میشه و انسان بر تخت پادشاهی جلوس میکنه و سعی میکنه اون رو تعریف بکنه، حالا چه در جهان بینی به صورت کلی و چه در الهیات مسیحی به صورت مشخص، حالا بعدها شاید برنامه‌هایی رو داشتیم، انسان خراب میکنه چون انسان ذاتش خراب هستش و نیاز به خدا مخلوق رو تعریف. به خاطر همین در ایمان مسیحی ما به مکاشفه اعتقاد داریم که خدا از خودش، از شخصیتش، از ذاتش و از عملکردش به ما میده و در یکی از این ابعاد اخلاقیات ما تعریف میشه. صحبت از جهان بینی کردیم که نیازمند تعریف خداست و این جهان بینی نیازمند اینه که خدا برای ما تعریف بکنه ماهیت و اخلاقیات. و هفته آینده موضوع صحبت ما در مورد آخرت بود، آخرت شناسی و نیاز باور به امید زندگی پس از مرگ. با ما باشید.